پاریسولا لمپسوس زن یونانیه که به همراه دختر نوجوانش سالها طعمه هوسرانی‌های صدام و پسرش بوده. او در کتابی ماجرای روابط خودش با صدام رو تشریح کرده. پاریسولا لمپسوس زن یونانیه که در عراق به اسم ماریا معروف بود. اون در کتاب خودش که در سوئد منتشر کرده نوشته که صدام رئیس جمهور مخلوع رژیم بعثی عراق سالها به بهانه عشق و علاقه به اون رو همیشه در معرض انواع آسیب‌ها قرار داده. او در این کتاب خاطرات خودش رو با صدام به رشته تحریر درآورده و محتوای کتاب به گونه‌ای که میشه فضای حاکم بر خاندان بعث و در زمان حکومت صدام و خفقان موجود در عراق رو از اون کتاب به راحتی درک کرد. ماریا در کتاب خودش می‌نویسه که اولین آشنایی او با صدام در سن 16 سالگی اتفاق افتاده، زمانی که صدام تنها 30 سال سن داشت و اون میگه که در اون زمان پدرش فردی متمول بوده که با سران عراق ارتباط نزدیکی داشته. خانم لمپسوس معروف به ماریا میگه که از طریق یک خیاط ماهر با صدام آشنا شده و معتقده که با وجود اینکه صدام تمایلی به ازدواج با غیر مسلمانان نداشت اما عاشق اون شد. اما از طرفی خانواده ماریا با این ازدواج موافق نبودن و صدام هم در اون زمان متأهل بوده. با تمامی این احوالات صدام در دیداری به اون گفته بود که همیشه با اون میمونه و اگه بخواد از صدام جدا شه قطعاً اونو میکشه. از نکات جالبی که ماریا در کتابش به اون اشاره میکنه اینه که صدام حتی در زمان خوابم همیشه نگران و مضطرب بوده و به همین دلیل تفنگ مخصوص خودشو زیر سرش قرار میداده. این عادتی بود که همیشه با صدام بوده و هرگز ترک نشد. مشکلاتی که گفتم مانع از ازدواج رسمی صدام با این زن یونانی بوده، اما او بر اساس خلق و خوی تمامیت خواهانه خودش همیشه تلاش داشت تا هر چی رو دوست داره به دست بیاره، حالا به هر قیمتی که میخواد باشه. بالاخره خانم لمپسوس با مردی به نام سیروب اسکندریان ازدواج کرد که اونم از ثروتمندان عراق بود. اما ناگهان صدام در سخنانی تلویزیونی از تغییرات جدید در عراق صحبت میکنه و اعلام میکنه که ثروت تعدادی از ثروتمندان عراقی باید به نفع دولت مصادره بشه که نخستین نام لیست اعلام شده از سوی صدام نام همسر این زن یونانی بود. خانم لمپسوس می نویسه که در این زمان بعد از سخنرانی صدام بیاد صحبت‌های اون افتادم که می گفت من تو رو هر جا که باشی دنبال می کنم، فکر نکن که تو رو فراموش می کنم، تو همیشه در اختیار من هستی. بعد از مصادره اموال این خانواده همسر این خانم بر اثر شوک روانی ناشی از این اقدام به فردی قمارباز و شرابخوار تبدیل میشه، اما چیزی نمیگذره که خونه اونها هم مصادره میشه. مرحله سوم ضربه به این خانواده با حذف شوهر این زن انجام میشه. یکی از نزدیکان صدام یک روز به منزل اونها میاد و به سیروب اسکندریان میگه که باید فوری عراق رو ترک کنه، چرا که مردان صدام به زودی به سراغ اون میان. همون شب نیروهای صدام به سراغ خونه اونها اومدن و در خونه رو شکستن، اما از سیروب خبری نبود. مدتی بعد افراد رژیم بعثی اومدن و این زن یونانی رو که همسر و خانواده‌ش رو به زور از او گرفته بودن به قصد صدام بردن. این خانم در جایی از کتابش میگه که صدام تقریباً همه جا دستگاه‌های شنود نصب کرده بود و هرگز نمیشد چیزی رو برخلاف میل اون مطرح کرد. برای همین در بسیاری از اوقات برای صحبت کردنم به زبان اشاره پناه می بردم.
دیکتاتور عراق حتی شبی که کویت رو از دست اون خارج کردن با این زن یونانی بود. خانم لمسوس به بغض و گریه های صدام برای از دست رفتن کویت اشاره میکنه و میگه در حالی که سربازان عراقی در مرزهای کویت توسط آمریکایی ها زنده به گور می شدن، صدام در اون شب برای خوشگذرونی با من ترانه‌های فرانک سیناترا خواننده آمریکایی رو پخش می کرد. این خانوم بعد از مدتی مشاور اودی پسر صدام و مدیر کمیته المپیک عراق میشه. او 10 سال این پست رو بر عهده داشت که در همین بین صدام یک بار از اون خواسته بود که اخبار و گزارش‌های مربوط به اودی رو به سازمان جاسوسی اون اطلاع بده. خانم لمسوس مدتی بعد با اجازه صدام به یونان رفت و مدتی رو در اونجا اقامت کرد. خود اون در توصیف این مدت میگه که احساس خوشبختی میکرده و آرزو داشته که صدام اون رو فراموش کنه. اما این اتفاق نیفتاد و در یکی از روزها سفارت عراق در یونان به اون اطلاع میده که باید حداکثر تا 3 روز آینده خودشو به بغداد برسونه. مصیبت‌های این زن یونانی به همینجا ختم نمیشه. اون دختر نوجوان 16 ساله داشت که توسط اودی پسر بزرگ صدام مورد تجاوز قرار میگیره. طبق معمول این زن یونانی هیچ کاری از دستش بر نمیاد و مدتها در این زمینه سکوت میکنه و تنها به دخترش که به شدت افسرده شده بود دلداری میده. او 6 ماه بعد خیلی آروم ماجرا رو برای صدام توضیح میده و صدام هم برای تنبیه اودی تنها چند ساعت بدون محاکمه و تحقیق اون رو زندانی میکنه. اما همین چند ساعت کافی بود تا محافظان اودی چند روز بعد این زن رو به قصد کشت کتک بزنن تا دیگه جرئت نکنه ماجرایی رو برای صدام تعریف کنه. خانم لمسوس به فضای وحشتناک خاندان بس در عراق اشاره کرده و در کتابش می نویسه که هر روز افرادی در شرایطی مرموز جان خودشون رو از دست می دادن. شبح خیانت در همه جا خودشون نشون می داد تا جایی که مرگ جزئی جدایی ناپذیر از این زندگی شده بود. این حس زمانی این زن رو فرا گرفت که صدام روزی به اون گفت باید به این اوضاع پایان بدیم. وقتی این زن از چگونگی این کار پرسید، صدام گفت نمیدونم، باید فکر کنم، اما چیزی که خوب میدونم اینه که هیچ مردی دیگه نباید به تو نزدیک شه. همین اشاره برای این زن کافی بود که مرگ رو در یک قدمی خودش ببینه. صدام در آخرین دیدارهای خودش به این خانوم گفت تو تغییر کردی. اما این خانوم که میخواست خودشو عادی نشون بده این موضوع رو انکار میکنه، ولی میدونه که خیلی زود باید دست به کار بشه وگرنه مرگ به سراغش میاد. این خانوم در سالهای پایانی حکومت صدام، زمانی که شرایط سیاسی در عراق ناآرامتر شده بود، موفق شد نقشه خودش رو عملی کنه. اون با کمک دوستان و آشنایانی که خارج از عراق داشت تونست مدارک لازم رو فراهم کنه. او از یکی از سفرهای صدام استفاده کرد تا زمانی که او در بغداد نبود مخفیانه از کشور خارج شه. خانم لمسوس ابتدا به اردن فرار میکنه و بعد از اون به اروپا میره. اون بعد از رسیدن به امنیت شروع به افشای واقعیت‌های زندگیش با صدام میکنه و در مصاحبه‌ها و کتاب‌هاش جنبه‌های مختلف شخصیت صدام، خشونت‌ها و نحوه زندگی در سایه یک دیکتاتور رو بازگو میکنه. در اون زمان آمریکا به دنبال بی‌اعتبار کردن صدام حسین در عرصه بین‌المللی بود. داستان‌های این خانوم درباره رفتارهای شخصی، زندگی خصوصی
و خشونت‌های صدام میتونست به کاهش وجهه او میان مردم عراق و جامعه جهانی کمک کنه. این امر باعث شده که برخی معتقد باشند فرار این خانم بخشی از یک عملیات روانی بزرگتر علیه صدام توسط آمریکا بوده. خانم لمسوس به عنوان یکی از نزدیکترین افراد به صدام اطلاعات شخصی و محرمانه زیادی در مورد اون داشت. آمریکا در دهه 1990 و اوایل 2000 به شدت به دنبال جمع‌آوری اطلاعات در مورد صدام بود، به ویژه بعد از جنگ خلیج فارس و در آستانه حمله سال 2003 به عراق. خانم لمسوس به دلیل دسترسی به اطلاعات پشت پرده حکومت برای دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا یک منبع بسیار ارزشمند بود. اطلاعات اون درباره رفتارهای شخصی صدام، نقاط ضعف روانیش و حتی ساختار شبکه قدرت در عراق میتونست به استراتژی‌های آمریکا کمک کنه. آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا مثل CIA سابقه طولانی در کمک به افرادی دارند که میتونن اطلاعات مهمی ارائه بدن. برخی گزارش‌ها هم حاکی از اونه که ایالات متحده ممکنه با هماهنگی شبکه‌های محلی یا عوامل داخلی در عراق فرار اون رو تسهیل کرده باشه. امیدوارم این موضوع رو دوست داشته باشین. اگه دوست داشتین لایک کنید، کامنت بذارید و با دیگران هم به اشتراک بذارید. و اگه کانال رو ساب نکردین حتما ساب کنید و کلید زنگوله رو هم بزنید که به محض گذاشتن ویدیوهای جدید از اون باخبر شین. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار.